سلام، رزوه هستم و در این جلسه میخوایم راجع به این صحبت کنیم که پیچ‌هایی رو ایجاد کنیم با دنده مثلثی و حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره. حتما هم دکمه زنگوله رو بزنید تا ویدیوهایی که آپلود میکنیم براتون بیاد و حتما برامون کامنت بذارید. حتما کامنتاتون رو میخونیم و استفاده میکنیم ازش. اگر سوالی مربوط به این ویدیو هم دارید حتما تو کامنت ها بگید، حتما بهتون جواب میدیم. خب در این قسمت میخوایم راجع به این صحبت کنیم که این پیچ ها رو چطور بسازیم با دنده مثلثی. خیلی خوب، اول لیمیت رو انتخاب میکنیم، فانت رو میزنیم به این شکل، لاین رو میگیریم، یه خطی به طول حالا هر چی دیگه یه دقیقه خواهی من 47 5 تا میایم این سمت، 5 تا میایم پایین، 2 تا میریم این سمت، 2 تا میایم پایین، این تا 2 تا و در انتها میبریم. حالا باید یک ریولو بهش بدیم نسبت به این خط که بدیم. خیلی خوب، یه چمفر هم باید به اینجا بدیم. اسکچ میزنیم، اسکچ یه چمفر 1/45 یک 10 نمیتونه باشه، پیامتون میگه من مربوط به همین چمفر 10/45 متوجه نیست. یک و حالا حالا میریم یک پلن اینجا ایجاد میکنیم، یک دایره میزنیم و ایکس رو براش ایجاد پلن ست رو میزنیم، این رو یک ببینه سمت حالا پلن یک رو پالش میکنیم، اسکیت روش یک دایره سلکت و از این دستور لیست رو میزنیم، لیکس از اینجا رو باید این تو ارزش دیگه همچی در انتها بگیره چیزی میشه یه همچین هلیکسی براش ایجاد میکنیم. حالا باید یک پلن در ابتدای هلیکس ایجاد کنیم و مثلث رو براش بکشیم. مثلثی میره در مثلثی یه پلن ابتدا و خود هلیکس پلن رو ایجاد میکنیم، این راحتی رو پلن رو میکنیم.
یک مثلث، حالا مثلث ایجاد، مثلا میگیرم 10 صدوم شما 210. حالا هرچی بگیریم اینجا تقریبا 210 میرور رو براش بقا باوتش رو چک اینجا. حالا تیریم رو میگیرم وسطش رو پاک میکنم این راحتی. کلاس سویپ از این دستوری بیرون سویپ پات رو براش بزنم که این اوکی یه بیچ با دنده مثلثی برام ایجاد شد. حالا خیلی بد شد بعد اینا رو چیز کنم پلند رو چیزش میکنم پلند یک رو هایدش میکنم هلیکسش هم هاید کنم یه جای چیزی ایجاد شد. حالا بالاش هم میام نرمالش میکنیم اسکچ روش فعال میکنیم یک 6 سل ای براش انتخاب میکنم 6 سل ای ما طولش هم 19 20 بگیرم 20 بگیرم که میدم بهش اکسترودش میکنم اکسترود 8 چنین چیزی ایجاد بشه. حالا میخوام حالت سنگ خورده حالت مختلفی بیاد میشه حالت سنگ خورده براش ایجاد کردیم گوشه ها رو من یکیشو انتخاب میکنم از این دستور که باید تعیینش هم هست انتخاب میکنم اسکچ رو میکنم یک دایره اینجا و میریم در واقع اینجا دستور اکسترود کات رو میزنم براش میزنیم زاویه 45 که بهش میدیم که یه چنین چیزی برای ایجاد در واقع شد. خب یک چنین پیچ با حالت دنده مثلثی برای ما ایجاد شد.